گلوله ها زهرشان را ریختند روی سربی آسمان. یک دست هیاهو و یک دست خشم با پوتین های ملی جنازه را کشان کشان به خانه آوردند. خاکریز چشم های خسته زن همسایه بود که هر روز چشم به راه پستچی پیک های پنجره را سرمه می کشید. دریغا به گاه گه گذر و گذار نه راه به سخن در آمد، نه داس منتظر در شکم دیوار، و کسی نگفت پیراهن کدام اعدامی را بر تن درخت پوشیدند که تابوت ها را مخفیانه میبرند. بیگمان من گناهکارترین سرباز عاشق بودم، لغزنده در شیب پناهگاه خاموشی، هراسان از شیون آژیرهای مرگ که اینک از تفاله های انگور مستانه هر شب محرمانه ملافه شعر میکشم به روی نعش بدیوم جنگ بودن را اگر این آژیرها بگذارند.